به کانال من خوش اومدید. دکتر نیرومند هستم، دانش آموخته دانشگاه تهران در رشته فیزیولوژی ورزشی. تو این کلیپ میخوام راجع به خون باهاتون صحبت کنم. خون فقط یک مایع تو بدن ما نیست، یک بافت زنده است، بخشای مختلفی داره. اگه شما بیاید یه مقداری خون رو توی یک تیوب آزمایشگاهی بریزید یا یه لوله آزمایشگاهی بریزید و داخل سانتریفیوژ بذارید، این سانتریفیوژ شروع کنه کار کردن. بعد از اینکه حالا برش میره این تیوبا، به 3 بخش این خون توی اون لوله تقسیم میشه. یه بخشیش اون بخش اریتروسیت‌ها یا سلول‌های سرخ خون هست که پایین قرار میگیره. بخش بعدی هم میشه بخشی که بالای لوله قرار میگیره که پلاسما هستش، بخش مایع خونه که 90 خورده درصدش آبه. یه بخش میانی خیلی باریک هم داخلش هست که این حالا سلول‌های سفید خون هست، اون بافت پلاکت ها هستش داخل خون که کار انعقاد خون و لختگی خون رو استارتش رو انجام میده و شروع میکنه. پس این 3 بخش اصلی. اما 45% خون اون بافت سلول‌های سرخه که سلول‌های زنده ما هستن داخل خون و کار انتقال اکسیژن، مواد غذایی رو یه مقدار انجام میدن و بافر کردن خون و انتقال مثلا یه سری گازهای مضر مثل CO2 رو انجام میدن به ریه ها و حالا اکسیژن گرفتن و اینها رو هم که گفتم. در کل کار خیلی مهمی دارن اینها و تولیدشون خیلی جالبه. حالا وارد فرآیندش میشم بعد از این. اما باید براتون از اول از پلاسما شروع کنم. پلاسما قسمت واتری یا آبی خون هست، مایع خون هست. گفتم 90 خورده درصدش آبه، چند تا پروتئین توشه. آلبومین، فیبرینوژن که یکی از عوامل انعقادیه، آلبومین هم که یک پروتئین انتقال دهنده تاکسی های داخل پلاسمای خون هست و پروتئین دیگه هم توش هست مثلا گلوبولین هم داخلش هست که اونم باز کار انتقال رو انجام میده. یه سری الکترولیت ها توشن، سدیم، پتاسیم که تو بخش مایعات من راجبش بیشتر توضیح دادم. اما کار اصلی پلاسما توی حرکت خون هست، راحت تر کردن انتقال خون به بافت های مختلف بدن و گذر خون از حتی عروقی که یه مقدار حالا قطر کمتر دارن یا مویرگ ها هست. البته که داخل مویرگ ها سلول های سرخ تک به تک رد میشن و پلاسما در واقع بین سلول سرخ و عروق قرار نمیگیره. دیواره عروق یا دیواره اندوتلیالی سلول دیواره رگ ها قرار نمیگیره یا مویرگ ها. بین این سلول های سرخ که دونه دونه رد میشن پلاسما وجود. اما کلا کارش روون کردن انتقال خونه و میتونه مقدارش تغییر کنه. کسی که ورزشکار پلاسمای خونش خیلی میره بالا، به اصطلاح هایپرولمیا میشه یا ولوم یا حجم اون پلاسمای خونش خیلی میره بالا، چون به هر حال تعریق با ورزش هست. خصوصا اگه جایی گرم باشه و بدنش به جای گرم حالا سازگار شده باشه، تو جای گرم تمرین کرده باشه برای مسابقاتش یا هر چیزی، میتونه باعث بشه که این میزان پلاسما بره بالا. حدوداً عددش اگه بخوایم بگیم از فکر میکنم 45 میلی لیتر در هر کیلوگرم که منابع گفتن، در هر کیلوگرم وزن بدن 45 میلی لیتر میتونه برسه 58 میلی لیتر در هر کیلوگرم. خب این عدد کمی نیست و میزانش بالا میره. از طرف دیگه اون اریتروسیت ها یا سلول های سرخ هستن که گفتم کارشون انتقال اکسیژن و اینها هست. اونها هم میتونن برای فرد ورزشکار بالا برن، تولیدشون زیاد بشه یا هورمونای تحریک کننده تولید اینها در مغز و استخوان بره بالا و میزانشون حدوداً از 31 میلی لیتر در هر کیلوگرم به 45 میلی لیتر در هر کیلوگرم برسه و از طرف کل حجم خون هم از 72 میلی لیتر در هر کیلوگرم میتونه به 100 میلی لیتر برسه. یعنی یک فرد 70 کیلویی که تقریبا 5 لیتر خون توی بدنش هست، میتونه این میزان خون به 7 لیتر خون برسه بعد از اینکه فعالیت ورزشی در دراز مدت انجام داده. البته دراز مدتی که میگم خیلی لازم نیست مدت طولانی باشه و برای یک فرد عادی هم که شروع کرده به ورزش و حدوداً 1 ماه فعالیت داشته یا 4 هفته فعالیت داشته، اتفاق میتونه به راحتی بیفته و این باز بستگی به اون شرایط هیدراته بودن و نوشیدن آب و اینها هم که داره که توی کلیپ‌های قبلی راجبش صحبت کردم. اما خود این بافت سلول‌های سرخ خیلی جالبه ساختشون. اینا در مرکز استخوان‌ها یا مغز استخوان‌های بزرگ مثل فمور یا استخوان رون تولید میشن و توی این بخش آهن خیلی کمک میکنه یا فریتین خیلی به اینا کمک میکنه، یونس مثبتش که جذب میشه از طریق دوآدنوم روده. اون چیزی که تغذیه میشه تو دوآدنوم جذب میشه، وارد خون میشه، با
فرو ترانسفرین ها انتقال پیدا میکنه به بخش مرکزی استخوان ها، گفتم استخوان رون مثلا یا فمور، و اونجا شروع میکنه کمک کردن به ساختن هم که قسمت اصلی هموگلوبین و اون بخش انتقال دهنده اکسیژن سلول های سرخ هستش. و در کنار این عوامل دیگه هم اینجا کمک میکنن، مثلا ویتامین B12 یکیشه، ویتامین B9 یکیش، یا فولیک اسید خیلی به این روند کمک میکنه. کسایی که گیاهخوار هستن، کسایی که مشکلات تغذیه یا سوء تغذیه دارن، خیلی به این مشکل میخورن که میزان حالا B9 و B12 جای خود، میزان آهن خونشون هم آهن خوراکیشون کم بشه که خونسازی میتونه کم بشه. پس برای همین به خانم هایی که مشکل حالا دوران قاعدگی کم خونی پیدا میکنن بهشون قرص آهن میدن دکترها. اما اونجا یک سری سلول ما داریم به اسم سلولای بنیادی، ما اینو میشناسیم و حتما اسمش رو جاهای مختلفی شنیدید که دانشمندا خیلی روش کار میکنن. از این سلولای بنیادی برای کسایی که حالا سرطان دارن، مسائل مختلف دارن استفاده بشه. تو کلیپ های تخصصی سلولای بنیادی مثلا تو عضله بیشتر صحبت میکنم. اما سلول بنیادی کلا سلولیه که تخصص نیافته، معلوم نیست کارش چیه، بیشتر حجمش رو هسته سلول تشکیل داده، میزان پلاسماش کمتره یا اون سایتوپلازمش کمتره و بیشتر هسته هست تا اینکه تخصص یافته بشه، تبدیل حالا مثلا به سلول سرخ خون بشه. سلولای سرخ خون هم نه هسته سلولی دارن نه بافتی به نام میتوکندری که سوخت و ساز حوازی رو براشون به وجود میاره. پس اینها رو باید از دست بدن این سلول های بنیادین تو مراحل تولید سلول خون که توی 4 مرحله این اتفاق میفته. B6 و B12 اینجا کار میکنن، هموگلوبین هم اینجا کمک میکنه و در کنار اینها تریگر یا اون تحریک کننده تولید سلول سرخ خون که از اون دو نوع اصلی سلول های بنیادین تبدیل به سلول سرخ خون بشه به جای سلول سفید یا همون پلاکت های کنار سلول های سفید که کارهای دیگه ای توی خون انجام میدن مثل نقاط، بخواد از اینا متمایز بشه و تبدیل به سلول خونی یا سلول سرخ بشه. اینجا نیاز به یک فاکتوری هست به اسم اریتروپویتین. اریتروپویتین یک هورمونه که از کلیه ها ترشح میشه در شرایط کم خونی، کم اکسیژنی یا وقتی اکسیژن خون افت میکنه به خاطر مشکلات ریوی. اگه کسی داره مثلا بالای کوه فعالیتی انجام میده یا کوه زیاد میره یا تو ارتفاع زیاد زندگی میکنه، اریتروپویتین خودش میره بالا. پس یکی از محرک های تولید خون ارتفاع و کم اکسیژنی هست یا فعالیت ورزشی در شرایط عادی و ارتفاع معمولی هم میتونه باعث تولید اریتروپویتین ها بشه، خصوصا فعالیت ورزشی هوازی که میزان اکسیژن خون رو میتونه خیلی پایین بیاره. در کل این اریتروپویتین محرک اصلی تبدیل اون سلول های بنیادی یا به اصطلاح دو بخشند، یکیشون میشه لمفویدها و اونا میشن لمفوسیت تی، یه بخش دیگهش هم که تبدیل به سلول‌های سرخ میشه، یک شکل دیگه‌ای داره که تبدیل به سلول‌های سرخ میشه و اونجا میتونه در مراحل 4 گانه که گفتم هسته خودش رو از دست بده، رنگش به سرخ تبدیل بشه، هموگلوبین توش تشکیل بشه و در واقع با هموگلوبین پیوند بخوره این سلول و از طرفی اون میتوکندری خودش یا اون نیروگاه سلولی خودش رو از دست بده و خارج بشه از مغز استخون و به سمت در واقع بافت خون بره و واسه ما خون رو تشکیل بده. اینها حدوداً 120 روز حد اکثر عمرشون هست. بعد از اون دیگه شروع میکنن به از بین رفتن داخل طحال یا داخل کبد، شروع میکنن از بین رفتن و یک سری از موادی از اینها خارج میشه، یه سریاش حالا جذب میشه بخش مختلفش، یه مقداریش هم از طریق ادرار دفع میشه که یکی از دلایل رنگ زرد ادرار هم مواد زائد حاصل از سلول‌های سرخ مرده هست که بدن ما اینا رو از بین برده. حالا این توی شرایط دیگه هم میتونه از بین بره و منجر به آنمی بشه، حتی شکل ظاهریش میتونه تغییر کنه و باعث کمخونی‌های مختلف شه، خیلی بزرگ شه، خیلی کوچیک شه، درست نتونه اکسیژن بگیره، حتی داسی شکل بشه. تو بعضی موارد وقتی اکسیژن از دست میشه شبیه داس میشه، به اصطلاح اون حالت هلالی رو پیدا میکنه. وقتی اکسیژن میگیره دوباره به حالت گرد و حالت قرص مانندی داره که هر دو طرفش فرو رفتگی داره یا به اصطلاح بایکانکیو هستش یا مقعر اگه بخوایم فارسیش رو بگیم، مقعر از دو طرف و به خاطر اون شکلشه که میتونه اکسیژن بیشتری هم باز حمل کنه و این تغییر شکل میتونه باعث تخریب این بشه. حالا کمبود ویتامین B9 B12 یا عواملی که باعث جذب این ویتامین ها توی سیستم گوارشی میشن، مثل یک سری عواملی هستش به اسم اینترینزیک فاکتورها یا فاکتورهای داخلی که با جذب B9 مخصوصا خیلی کار میکنن. اینها میتونن به خاطر سلولای ایمنی، مریضی‌های مختلف سلولای ایمنی از بین برن و جذب این در واقع B9 و B12 پایین بیاد. در کنار این کمبود آهن هم میتونه برای افرادی که گفتم مثلا حالا
مشکلات تغذیه، سوء تغذیه دارن یا گیاهخوار هستن و حواسشون به آهن خونشون نیست، میتونه باعث بشه که این سلولای سرخ حالا کوچیک و بزرگ بشن، میکروسیتیک، ماکروسیتیک. از طرف دیگه یک سری بیماریهای ژنتیکی میتونه تو این اثر بذاره که تو بخش کمخونی من بهش اشاره خواهم کرد. اما چیز کلی که ما باید بدونیم اینه که یک مسیری از این حرکت خون توی بافت عروق ما میتونه باعث بشه که خونرسانی ضعیف یا قوی بشه، یا به قلب فشار بیاد یا نه. این برای افرادی که سیگار میکشن، برای افرادی که الکل زیاد مصرف میکنن یا سبک زندگیشون به سمت کم نوشیدن آب، مشکلات خواب دارن، اینها همه توی این مسیر اثر گذارن. مشکلات تغذیه یا تغذیه نادرست، مواد مغذی کم مصرف میکنن، میتونه توی این میزان خون، میزان سلولهای سرخ، میزان حرکت خون حتی اثرگذار باشه. اما راجع به حرکت خون باید برم به بخش بعدی که اول بهتون بگم ویسکوزیته چیه. ویسکوزیته یا گرانروی اون میزان در واقع مایع بودن یا سیال بودن خون رو میتونه اسمش رو روش بذاریم، یک فاکتوریه که میزان راحت حرکت کردن خون رو توی عروق نشون میده. مثلا بخوایم فرض کنیم تفاوت آب با عسل چیه؟ آب ویسکوزیته کمتر داره، راحت‌تر روون میشه، عسل یکم سخت داره. حالا تفاوت این دوتا با خمیردندون چیه؟ خمیردندون دیگه با یه فشار خیلی زیادی باید از حالا اون تیوبش شما فشار بدید و روی مسواک بذارید. پس میبینید که اون میزان ویسکوزیتش خیلی که بره بالا، نیروی بیشتری برای به حرکت درآوردنش در هر سانتی متر مربع ما نیاز داریم واسه اون مایع. حالا بابت خون، اگه اون میزان پلاسمایی که ما راجع بهش صحبت کردیم به خاطر تعریق، کم آبی یا مشکلات دیگه‌ای که مثلا ادرار خیلی زیاد یا مشکلات فشار خونی، اینها میتونه داروهای فشار خون که ادرار رو زیاد میکنن مثلا میتونه این پلاسما رو کم کنه. این کم شدن پلاسما میتونه منجر بشه این گرانروی یا ویسکوزیته بره بالا و اون جریان خون داخل عروق سخت بشه، به قلب فشار بیاد. پس همینطور که میبینید اون میزان حتی تغییرات پلاسما میتونه رو قلب اثر بذاره. حالا این مسئله میتونه برای افرادی که چربی خون دارن، دیابت دارن، مشکلات مثل حالا سکته‌های قلبی داشتن یا فشار خون حتی دارن، مشکلاتی ایجاد کنه که به مرگ منجر شه متاسفانه و در عروق خونی بافت قلب دچار گرفتگی عروق بشه و به سکته قلبی تبدیل بشه. اما حرکت این در واقع خون توی عروق، خصوصا رگ‌های کوچیک‌تر که قطر کمتری دارن، نمیگم موی رگ‌ها، سخرگچه‌ها اگه بخوایم اسمش رو بذاریم به فارسی، یا آرتریول‌ها، اینها حرکتش اونجا خیلی مهمه. مثلا باید در مرکز فرض کن یک لوله هست، در مرکز این لوله سلول‌های سرخ باید اگه جریان آرام باشه و قلب خیلی ضربانش بالا نباشه، فشار خون خیلی بالا نباشه و فرد در شرایط استراحتی و آرامش باشه، خون داره به راحتی و به اصطلاح با جریان آرام یا لامینار حرکت میکنه. اون قسمت مایع یا پلاسمایی خون چسبیده به دیوار عروق هست و اون قسمت اریتروسیت ها یا بخش سلول های خونی به اسمشو بذاریم بهتره، اون بخشی که در واقع ویسکوزیتش بیشتره یا گرانرویش بیشتره، در مرکز عروق و به شکل آروم اینها حرکت میکنه. اما وقتی که فعالیت اتفاق میفته یا فرد استرسی میشه، ضربانش میره بالا، اینا باعث میشه که این خون دیگه جریان آرام نداشته باشه و جریانش به شکل توربولانت یا متلاطم بشه. دیگه این نظم رو داخل عروق ما نداریم. دور و بر دیواره میتونه جریان‌های متلاطم و گردشی به شکل شبیه گرداب تشکیل بشه که به انتقال خون در واقع برای انتقال خون مشکل ایجاد کنه و اون فرد دیگه با توجه به اینکه حالا فرض کنید غلظت خونش هم بالا باشه، خب این خیلی براش مشکل میشه و به قلبش خیلی فشار میاد. و یه سری فاکتورها هم در همین حین توی جریان‌های متلاطم از دیواره عروق ترشح میشن به اسم مثلا نیتریک اکسیدها هستن یا پروستاسایکلین ها. اینها موادی هستن که جلوگیری میکنن از انعقاد خون، کمک میکنن که گرانروی خون پایین بیاد، خون سریعتر حرکت کنه و اینها با ورزش میتونن افزایش پیدا کنن، خصوصا برای افرادی که سن بالا دارن و اتساع‌پذیری عروق یا اون الاستیسیته عروقشون کم شده. با فعالیت ورزشی میشه این الاستیسیته بالا بره، این ارتباط خون با دیواره عروق بیشتر بشه و این نیتریک اکسیدها بیشتر ترشح بشن. پس واسه کسایی که فشار خون دارن، فعالیت ورزشی، خصوصا فعالیت ورزشی هوازی با فشار درست و در میزان در واقع مناطق فشاری ضربان قلبی یا زون‌های 1 و 2 و 3 و 4 و 5 هستش برای
فشار خون که بعداً بیشتر راجعش صحبت می‌کنیم تو بخش فشار خون. بعد توی اونها اگه فعالیت کنن میتونه به بهتر شدن کارکرد عروق تبدیل بشه و در کنار اینها این ویسکوزیته خون هم با فعالیت ورزشی بهتر میتونه تنظیم بشه، چون گفتم پلاسما بالا میره و فعالیت ورزشی میتونه منجر به حرکت بهتر خون تو این مسیرهای انتقالی بشه. تو ویدیوهای بعدی بیشتر راجع به کارکردهای فعالیت ورزشی و کمخونی‌های مختلف صحبت میکنم. سپاسگزارم که من رو دیدید.